چطور بچه خوش اومدید به اشک آوارز که احتمالاً اصلا الهام از این ویدیو پشتم نیست و کتگوریاش هم دقیقا همون نیست. ببینید سعی کردم کتگوری متفاوتی اضافه کنم اما 500 تا کتگوری میشد، چه بخوام از نظر خلاقانه و چیزای بامزه بخوام روش سوارشم، چه بخوام چیزای جدیتری رو کتگوری بندی کنم. و از اون طرف خیلی جدی که میشد اینطوری بودم که خب این کتگوری که حالا جاهای مختلف تو آواردهای مختلف هست دیگه، چه دلیلی داره من بیام همونا رو چیز کنم. و اینطوری بودم که اوکی، تو در هر صورت به عنوان یک شخص قراره میدونی آپشن های متفاوتی رو داشته باشی که اونجا نیست، یا اون چیزایی که بین اون چیزایی که تجربه کردی که ممکنه اصلا از همون سال هم نباشن. و امیدوارم به خاطر این ایده خیلی خلاقانم که اینور واکترو هست و اینور ویدئوی اون کسی که دارم ازش دزدی هنری میکنم کپی رایت نخورم، چون چه غلطی بکنم باید بشینم فریم به فریم مثلا شطرنجی کنم ویدیوشون رو، چیکار باید بکنم واقعا. و از اون طرف این قضیه که بیام نما رو این شکلی کنم به خاطر این نبودی که وسایلمو نشون 70% صفحه وسایلم باشه. خیلی راحت تره که کلا یک صفحه‌ای باشه که من بتونم تصویر توش بذارم و خودم هم کنارش باشم. جدای از اون، از تنبلی هم که شده اینطوری بودم که من دیگه نیازی نیست حتما مثلا جایی که صحبت میکنم فوتیج بذارم، چون توی مانیتورام فوتیج اون چیزی که دارم مربوط بهش صحبت میکنم هست. و خب ایزی پیزی، هرچند احتمالا بعضی جا بازم نیاز باشه که فوتیج حتما بیاد روی تصویر و کل تصویر رو بگیره تا دقیق تر متوجه بشید چی دارید میبینید، ولی به خاطر تنبلی و هزار تا چیز دیگه این کار رو راحت ترم بکنم و ترجیح میدم اینجا ویدیو پخشه. نت خرچه، توجه کردید؟ نت خرچه، نت هزینه شه بابت ویدیویی که اینجا پخش میشه و هر اتپته‌ای که من بزنم و بیشتر لف بدم حجم خودم بیشتر چیز میشه، شما باید پول بدید. پس لینک دونیت رو چیز کنید. و خوب شد یادم افتاد یه تشکرم بکنم از کیا یا سال چیرازی و ترخون، امیدوارم اشتباه نگم چون با اسم ترخون فکر کنم نزد. اومدم چک کنم سایت ریمیت بالا نیومد، با اسم خودت میگم. امین جان و کیا جان مرسی بابت حمایت هایی که کردید. دیدید یه دقیقه از ویدیو هدر رفت برای این که اسم این دو نفر رو بگم. میدونید شما هم با دونیت میتونید پیترونز. آره، کاتگوری که دارم میتونه احمقانه باشه، میتونه این ویدیو کم طولانی باشه، میتونه کم اوت اف پلیس باشه، پیسینگ خوبی نداشته باشه، ولی ازتون میخوام که بر ویف می با من خرس کنید. حتی اگه ویدیو گیم دوست ندارید، کاتگوری ها رو دوست ندارید، دوست دارم که این ویدیو رو تماشا کنید، به خاطر اینکه میتونید خلاقیتتون رو نشون بدید و بگید اوکی ویدیو گیم نه، ولی قراره مثلا چه بدونم تو انیمیشن هم بذاری دیگه، احتمالاً بیاد توی انیمیشن مثلا کاتگوری اینو بذار که بهترین پرزنتیشن از کامیونیتی LGBT توی مثلا سریال یا فیلم یا هر چی. این یه چیز خیلی جدیه. خب از اون طرف چیز فان هم میتونه باشه دیگه. مثلا چیزی که خودم گذاشتم اینه که بهترین گیم سال واسه اوریج بابای ایرانی، یعنی یه اوریج بابای ایرانی این گیمو ببینه اینجوری که ایول ما بوی پسرم گیم میزنه، خدا رو شکر که گیم میزنه. و میدونید اوکی، پس کاتگوریا میتونه یه جوری باشه، ولی این فرصت رو به هم بدید که من یه سریشو امتحان کنم ببینم چطوری میتونم به یه چیز بهتری برسم و جف کلیو بزنیم و بگیم که داداش برو کاتگوری تو بلد نیستی، نه چه تو چیزای جدی نه تو چیزای بامزه و کانتنت. اصلا چی گفتم؟ حس می‌کنم تمام کلمات رو اشتباه گفتم. من الان وسط ویدیو بودم ولی حس می‌کنم این کارو انجام ندادم، برای همین برگشتم که این کارو انجام بدم. اینجا یه لیستی از تمام چیزایی که من توی 2023 تجربه کردم می‌بینید و میتونید ویدیو رو پاس کنید و ببینید که اوکی من اینا رو تجربه کردم دیگه. و از اونجایی که ویدیو گیمه فقط ویدیو گیم‌ها رو میذارم. یه ویدیو آشغال ترین ها ما داریم، اگه کلا با این چند آشنا نیستید میتونید برید اونا رو ببینید. اونجا هم فصلی هم سالیانه یه چیزی مثل همین لیسته
میذارم، میگم اونایی که تو زمستون بوده یا طول سال و تو مدیوم‌های مختلف، یعنی مانگا میتونه باشه، کتاب میتونه باشه، موزیک میتونه باشه، فیلم، سریال، همه چی. اگه دوست داشتید برید اون ویدیو رو هم نگاه کنید و بریم ادامه ویدیو. بهترین فمبوی سال تعلق میگیره به من لفتش بدم، یعنی هیجان بدم. خیلی واسه من اینجوری بخوام بگم. خب بهترین فیلم سال این، به بدترین گیم سال این، و اکچولی کاتگوری‌ها چون یکم زیاده سعی میکنم زیاد رو هر کدوم سوار نشم، بگم توضیح بدم رد شم، و اگر به یه استانداردی رسیدم که اوکی 50 تا کاتگوری بیشتر نباشه یا اوکیه که تایم این برنامه 2-3 ساعت باشه به نسبت اینکه سالی یه بار قراره اوکی کنم و شاید این چند وقت و چند ماه یه بار اوکی کنم، مثلا میدونید اون هیجانش بیشتر کنم، تنشش بیشتر کنم، یا نه همینطوری بگم ردشم توضیح بدم صرفا. حالا این قضیه سالی یه بار یا چند ماه یه بارم به خاطر اینه که همین الان اصلا به فکرم رسید اگر من ویدیوم خیلی مشکل داشته باشه و مثلا بخوام سال دیگه بیام یه آپدیت خیلی ریز بدم، بعد اون موقع شما باز مثلا کامنت بذارید و یه آپدیت ریز سال بعد بگیره، خیلی یه جوریه. برای همین احتمالاً تو فرم همون فصلی و خیلی کوچیک این کارو انجام بدم، یه سری کاتگوریای مثلا اون خلاقانه و بامزه رو باهاشون بازی کنم که آخر سال میشه اون گلچین کنم و بهتریناشون. حالا مثلا نمیدونم، اینو فکر نمیکنم جدا کنم که مثلا یه دونه فام بدم، یه دونه خیلی جدی، اینا رو در کنار هم اوکی میکنم براتون. right here. پینوکیو خیلی رقابت سختی بود بین لئون و کاراکتر پلوتو، پینوکیو، دوروتی، نمیدونم ترکی که هست، و اینطوری بودیم که داری کی میتونه برنده بشه، ولی قطعاً لایز آف پی، به خاطر اینکه این فمبوی به تنهایی باعث شد که این گیم بیشتر بفروشه و بیشتر دیده بشه و محبوبیت‌های بیشتری داشته باشه بین آرتیست‌ها و فمبوی دوست‌ها، که لئون این محبت رو از طرف کامیونیتی فمبوی دوست‌ها و هر آنکه که هستند داشته سالها و نیازی به ریمیکش نبود. پس لایزافی توی این کاتگوری برنده میشه. یه تبریک میگیم بابت اینکه تونست بهترین فمبوی سال بشه. بدترین گیمی که ازش میتونم دفاع کنم یا هر از گاهی لذت ببرم چیزی نیست جز لوردز آف د فالن. ببینید لوردز آف د فالن یکی از بدترین گیمایی بود که زدم، ولی زدنش یه اجباری داشت، مخصوصا برای منی که سولز فنم. اینطوری بودم که باعث میشد یک چیزای خیلی ریزی رو بیشتر قدردانشون باشم تو بازی میازاکی و متوجه بشم که هولی شیت به همچین چیزی که من توجه نمی‌کردم اونجا چقدر خوبه، و از اون طرف خیلی بهتر از اون کسایی که با دلایل احمقانه‌ای دارن از این اثر دفاع میکنن میتونم دفاع کنم و بگم که چرا این اثر اونقدر هیچ گوهی نیست فعلا، ولی یک سری چیزایی از خودش نشون میده که میتونم در آینده دور با اثر بعدیشون یا 2 تا اثر بعدترش ببینم که اوکی تو میتونی همچین کارایی بکنی. الان بازی 30 تا میجر آپدیت گرفته، 30 تا میجر آپدیت های ریز و درشتش اصلا هیچی، و بعد از 30 تا آپدیت حداقل اومدن یه حرکت باحالی که زدن این بوده که یه سری مود دادن و گفتن که آقا اوکی شما این سولز رو تو حالت روگ لایکی میتونی بازی کنی، رندومایزر میتونی بذاری که مثلا داری میری به جای این پی سی یهو باس هست، این باس اصلا به جاش یه چیز دیگه هست، ولی وقتی کور بازی مشکل داره، وقتی تو چه میدونم بیلدت مشکل داره، اینت مشکل داره، لول دیزاینت مشکل داره، تو بالا بری پایین بیای نمیتونی خیلی چیزا رو فیکس کنی. ولی خب اون مکانیک اومبرال بود اگه اشتباه نکنم، درست یادم نمیاد، که مثلا بین اون یونیورس ها میتونی جابجا شی، اونو من همون موقع هم باهاش حال کردم و اینطوری بودم که حتی اگه اینجا خوب در نیامده تو میتونی با این یه کارایی بکنی که اصلا بیا ببین و به یه لول دیگه ای میتونی برسونی این سطح اکسپلور رو، چه دونم عمیق بودن و لیر بودن چیزا، و مخصوصا که از اول همه چیزو بهتون نشون نده و مثلا اون سطح بندی داشته باشه، چند لیر از چیزها رو هم سوارشن. و کلا آره لوردز آف فالن در عین این که خیلی زدمش اثری هستش که میتونم ازش دفاع کنم. اگه تونستید برای اسم کاتگوریا یا کلا پیدا کردن کاتگوریا جدید اسپسیفیک تر کردنشون یا کلی تر کردنشون، فان تر کردنشون یا جدی تر کردنشون بهم کمک کنید توی کامنت ها. و نیاز نیست حتما یه چیزی حذف بشه، میتونه یا بهتر بشه یا میتونه یه چیزی بیاد کنارش اضافه بشه. با طولانی بودن این ویدیو مشکل ندارم به واسطه اینکه فصلی یا سالیانه هستن. بهترین پلی لحظه یا هر چیزی که غیر عمدی بوده، مثلا کلا بازی به صدا خیلی آن اینتنشنال کامدی داره.
خب یعنی لحظاتی توش به وجود میاد که از غیر عمده و تکرار کردن اون طنز غیر عمد، جدا از که خب دیگه غیر عمد نیست، یه چیز کرینجی رو میسازه که حال به همزن خیلی موقع ها. لتال کمپانی از اون چیزایی بود که خیلی جاها شاید باش حال نمی‌کردم، ولی به واسطه دوستایی که داشتم و باهاشون وقت گذروندم خوش گذشت. جدای از اون بیشترین چیزی که بهم حال داد و میتونست منو بترسونه، خیلی بخندونه، چه بدونم یه جاهایی دیوونم کنه، این بود که کالیژن توی بازی خیلی مشکل داشت. برای اون کسایی که نمیدونن چیه، مثلا میگم دست من میخوره به این آبجکته، خب این نباید ازش رد شه، میدونید؟ و یه اتفاقی که میافتاد، مثلا ما میرفتیم توی اون شیب و بعد مانسترها یهو از توی شیپ رد میشدن و توی اینطوری بود که یه اتفاقایی میافتاد که نباید میافتاد و اونا خیلی فانی بود و یه جوری هم بود که میگم غیر عمد بود. اگر بخوای تو جلوی اون چیزو بگیری کلا از دست میده اون تجربه‌ای که من داشتم و خلاصه برای اینکه آبجکت ها، وسایل، مانسترها از چیز میزا رد میشدن و یهو باد میخورد دستش کشیده میشد میمد تو صورتت. یکی از بهترین چیزایی بود که امسال تونستم تجربه کنم. خیلی وقت گیم های این شکلی نیومدن که باگ داشته باشه، مشکل داشته باشه، ولی فانی باشه، تو رو نزنه از گیم. میخوای بری اون گیم رو بازی کنی، حتی اصرار داشته باشی روی اینکه اون مشکل‌ها رو بازم بتونی بدونی. بالاخره یه جای خسته کننده میشه ها، ولی یه جا سورپرایزت کنه، یه جا دوباره بگی که این چیه دیگه، نباید اینجوری میشد دیگه. چون یک سری چیزا رو انتظار داریم، میگه بابا این در رو که میبندم خب ماستر نباید ازش مثلا بیاد بیرون، بعد یهو باگ میخوره نصفش از میاد بیرون. خیلی چیز اوکی بود. اونقدر بازی نکردم لوتال کمپانیو، ولی اونقدر که بازی کردم چیزی بود که بتونم خیلی راحت تو این کاتگوری بذارمش. یه چیزی هم بگم، من عملاً دارم واسهتون اسپویل میکنم که آقا چیزی که قراره الان بهش اشاره کنم اینجا روی صفحه داری میبینی. اوکی با همچین چیزی، یعنی من میتونم راجع به چیزی که صحبت میکنم مثلا یه دونه جلوتر چیز کنم. یعنی قرار راجع به لایزافی صحبت کنم، مثلا حالا یه فوتیج دیگه ای بذارم لایز آف پیو که بهش اشاره کردم، لایز آف پیو بذارم راجع به چیز بعدی. الان مثلا میگم به جای این پیپر پلیز میتونستم الان لورز آف فالن رو نشون بدم، راجع به لتال کمپانی نشون بدم، چون آپشن قبلی لتال کمپانی بود. و مثلا پیپر پلیز رو که گفتم حالا بعد پیپر پلیز رو نشون بدم. حس می‌کنم همین کاری که گفتم رو بکنم. نمیدونم چون بهش فکر نکرده بودم، یه سری چیزا الان داره به ذهنم میرسه در حین اجرا و خب ولی میدونید پیپرز پلیز رو کجا گذاشتم؟ شاید این واسهتون الان جالب باشه. حدس بزنید، چون پیپرز پلیز هم من یه ذره باهاش چیز بودم، یعنی اذیتم کرد. بهترین گیمی که یک بابای ایرانی احتمالاً حال کنه. چرا؟ چون بالا برید پایین بیای کار، حمالی، بیل زدن و خب چی بهتر از این که بیای به بابا ایرانی اینو نشون بدی و بگی پدر من میخوام یه آینده شغلی برای خودم ایجاد کنم و توی این آینده شغلی من میخوام پاسپورت ملت رو چک کنم و کارم خیلی حساسه در حد تروریسم ریست. اینو بهش نشون بدید. سیاست هم داره تازه. یعنی بالا بریم پایین بیایم، من هر چی فکر میکنم آپشنی بهتر از پیپرز پلیز نیست برای این کاتگوری. یه بازی که یک پدر ایرانی اینجوری باشه که ایول بذارم ایول بازی کن ما بازی کنیم. اینجا هم دوباره نوشتم، دوباره اشاره میکنم لطفاً اگه کاتگوری خلاقانه و بامزه چیز مد نظرتون هست بگید. اوکیه هر چی باشه، هر چی اصلا احمقانه باشه اوکیه. خب من ممکنه یه چیز دیگه به ذهنم برسه از طریق اون و شما بتونید با اون پیشنهاده به من کمک کنید. و الان مثلا میگم استارتینگ منیو چیز عجیب غریبی نیست، بهترین استارتینگ منیویی که من تو 2023 مثلا تو بازی‌ها دیدم و حتی چیز جدیه به نظرم، خیلی میشه جدی گرفتش، جزئیه ولی چرا که نه. واقعا من به نسبت مصرف محتوا باید بتونم این گیم آواردز رو درست کنم. مثلا مانگا آواردز هم دوست دارم درست کنم، ولی اگه یه مانگا قرار بخونم تو طول سال نمیشه. ولی واسه فیلم انیمه سریال مجموعه اینا کلا تیوی شوز آوارد احتمالا اینا اوکی کنم، یه اشک طلایی هم به اونا بدیم. بهترین ریپلیبیلیتی. ببینید خیلی چیزه، ما برای $70 برای یه بازی میدیم، 20 ساعت بازی میکنیم، 1 سال بعد 2 سال بعد 3 سال بعد 10 سال بعد دوباره به اون گیم دست نمیزنیم، مثلا دلمون نمیخواد که دست بزنیم. ریپلیبیلیتی هر بازی نمیتونه در بیاره و امسال فوتیج عوض نکردم. داشتم الان میگفتم بعد فکر میکردم که اصلا من بهتر بود واسه این لیستا
مثلا میگفتم که اوکی من از بین این 5 تا آپشن این یه دونه رو انتخاب میکنم، یا کلا اون یه دونه رو بگم حس میکنم دفعه بعد اینطوری باشه که بگم اوکی من این 5 تا آپشن رو داشتم و از بین این 5 تا این یه دونه رو انتخاب کردم. اینطوری به نظرم خیلی جذابیت میده، مخصوصا که خیلی بدتره اگه من بخوام مثلا اگه سالیانه در نظر بگیریم یه لیست بلند بالا مثلا درست کنم که من این اثرا رو مثلا چیز کردم، همشو بازی کردم و شما هی بخواید نکنید خب الان باز داره بین کدوما چیز میکنه. اینو حتما براتون اوکی خواهم کرد، ولی این سری نه، به خاطر اینکه خودم هم نمیدونم دقیقاً الان که دارم این متن چیز میکنم خودم نمیدونم آپشنام دقیق چی بود و بعد یه بار دیگه چیز کنم و میدونم که الان میتونم رکورد رو پاس کنم و برم دوباره لیستمو در بیارم. ولی بین DMC 5، Resident Evil 4، Lies of P و آرمورد کور 6 که با اختلاف من بین آرمورد کور 6 و Resident Evil 4 انتخاب میکنم و بین این دوتا هم هنوز نتیجه نگرفتم. اینطوری هم که حس میکنم آرمورد کور 6 خیلی راحت تر باشه، چون درست یادم نمیاد ولی Resident Evil 4 اصلا کلن خلوصی که بازیش یه جوری تو حال میده بشینی کلشو یه دور بری، یعنی اصلا اسپیدران بازی کن 800 بازی کن ولی کلشو برو. ولی آرمور کور به خاطر اون سیستم میشن بیس بودنه میری اون باسایی که میخوای و میزنی، میای بیرون پیک میکنی میری دهن سرویس میشه. ولی اصلا اون فاز میشن بیس بودنه هم هیچی، هم آرمورد کور 6 هم رزیدنت ایول 4 هم ادسام لول، به خاطر اینکه 3 بار پشت سر هم بالاخره بازی کردم. لایز آف پی اینطوری بودن که تو تموم که میکردی، خیلی بازی کمی هستن که تو درجا بخوای یه پلی دوره دیگه استارت کنی، ببین اصلا خیلی اثر هستن تموم میشه میگی تموم شد، اصلا حتی حس بدی بهت میده که اینو بهت القا میکنه. اینطوری که من نمیخوام اینطوری باشم یعنی مثلا نمیخوام اینطوری باشم که این بازی تمام شد بگم تمام شد ولش، فقط تمام کردم. حتی اگه حال بده، من چند تا بازی بود واسم این شکلی، ولی مثلا لایز آف پی، رزیدنت ایول 4 با آرمور کور 6 اینجوری بود که تموم می‌کردی یه دوره دیگه لعنتی فوق‌العاده بود. مثلا رزیدنت ایول 4 رو نمیدونم دیگه چند بار پشت سرم تمام کردم، فقط میدونم 100 ساعت پشت سر هم بازی کردم، حتی بیشتر. خیلی خوش گذشت، واقعا جاتون خالی و آرمور کور 6 هم به همون اندازه فوق‌العاده. و جالبش اینه ها من رزیدنت ایول 4 رو بیشتر پشت سر هم بازی کردم ولی آرمور کور 6 انتخاب کردم، به خاطر اینکه میگم فقط به خاطر اون میشن بیس بودنه و اینکه یه مقدار ممکنه اذیت کنه که رزیدنت ایول 4 حال میده کلشو پشت سر هم بری. ولی خب من میگم از اون بازی که اصلا برداری نمیتونی چیز نکنی، نمیتونی پشت سر هم نری. اینو یه ذره یه جوری بودم، اینطوری بودم که کلمه‌ای که استفاده کردم و سعی کردم یه چیز دیگه پیدا کنم، ولی باید متوجه بشید و کاراکتر منو بشناسید که بدونید، میدونید مثلا اگه میگم فلان کلمه حتما اینطوری نیستم که واقعا همینه. و از اون چیزایی که خیلی هم از این ور قضیه خیلی راحت میشه افتاد، هم از اون ور قضیه خیلی میشه افتاد. من از اون وسط میخوام رو برم و نتونستم با کلمه‌ای که استفاده کردم، ولی میدونید همین توضیح حس میکنم کافی باشه که چیز نکنید. با DMC فنها اونقدر چیز نیستم، ولی اون اثر میتونه سمت اون آدمایی که میگم بره. بهترین گیم برای گندگوزه ها از نظر ذهنی، اخلاقی یا هر چی، اگه این گیم رو من دوست دارم یا رفتم امسال خیلی خفن تشریف دارم و گیم داداش تو این گیم رو این حالت رفتی نه تو این گیم رو متوجه نمیشی، از این گیم بدت میاد، پس گوساله‌ای. و بهترین تایتلی که پیدا کردم DMC نینجا تئوری بود. میدونم 2023 نیومده ولی خب من امسال تجربه کردم و بهترین چیزی بود که حس میکنم اینجا فیت میشد. میگم کاتگوریش خیلی چیزه، خیلی مبهمه برام، ولی حس میکنم یه چیزی باید واسش پیدا کنم و از اون چیزایی که میتونم همیشه استفاده کنم، به خاطر اینکه یه سری گیم‌ها هستن که ناخودآگاه خودآگاه یا حالا هر چی که هست خیلی کامیونیتیشون رو تقسیم میکنن و اون تقسیم بندیه بعضی موقع از هر طرف بده و حس میکنم DMC نینجا تئوری همچین چیزیه. بر همین میگم که این چیزی که تعریف کردم حتما اون چیزی که مد نظرمه نیست، ولی آره DMC نینجا تئوری.
بعضی چیزا رو مثلا اینجوری بودم که می‌خواستم بذارم، میام واقعا چیزی پیدا نمی‌کنم، ولی کاتگوری مثلا باحال بود، به جاش مثلا بدترین گذاشتم. بدترین ست پیس ها، مثلا جایی که با باسا فایت میدی، مثلا جایی که برای تو درست کرده که مثلا بچرخی، و آرکیتکچر رو مثلا چه بدونم محیط و انوایرمنت ها، حتی سام لول می‌خواستم لایز آف پیو بذارم و اینطوری باشن که ببین لایزافی به خاطر این که مثلا اونقدر کوالیتی داشته خیلی ناراضیم که یه جوریه و اونقدر انگار این پشتش چیز نکردن. ولی DMC5 حتی این رفیق اونم قبول داره اینجوری که DMC5 اصلا شتول، یعنی ولم کنید. ولی میدونی واقعا دست با این کاتگوری که خودم هم آخر نفهمیدم، بدترین گذاشتم بهترین گذاشتم، یه سری چیزا شد الان دارم نگاه میکنم خودم چرا که با اینو درست نکردم سر همون چیزه. الان این اسپانسر میذاره، منم دارم اسپانسر، خب این به من که پول نمیدن که، من شطرنجی کنه بابا، یعنی چی نمیفهمم. بهترین فیلم اینتراکتیو الن ویک 2 واقعا از نظر ویدیو گیمی خیلی کم داشت. میفهمم که انگار میخواست یه کار متفاوت و جدیدی بکنه، هم ویدیو گیم باشه هم اونور چیز باشه، میدونی، ولی دیگه از ساید ویدیو گیمی خیلی دیگه افتاده بود، یعنی خیلی افتاده بود. راجب الن ویک 2 تعریف های زیادی دارم که بکنم، ولی خب برای من اون چیزی میشه که بتونم بگم که آقا مثلا به خیلی به عنوان یه فیلم پیشنهادش بدم و به نظرم مثلا چیز بدی هم نیست. یعنی مثلا تو میتونی به یه نفر، میدونید اصلا پیشنهاد خیلی متفاوتیه. یه فیلم اینتراکتیو هست، یه فیلم ایمرسیو تیتر مثلا فلان هست، الن ویک 2 شما میری یه کاراکتری رو کنترل میکنی، یه بخشی از پلات خودت مثلا کنترل میکنی، میدونی به نظر من خیلی چیز خفنیه. پیشنهادش از اون پیشنهادهای یونیک و جذابه، ولی واسه کسی که مثلا میخواد یه ویدیو گیم پیشنهاد بده، بگه ویدیو گیم یعنی چی، حالا بستگی داره که اون یعنی چی، دنبال چی باشید، ولی الن ویک 2 آره اینجا قرار میگیره. بهترین رسانه دراما یا کلا درامایی که افتاد مربوط به یک چیز آفیشیال و رسمی، سویت بیبی اینک. آفرین، واقعا این قضیه لوکالیزیشن و ووک و چیزای این شکلی خیلی واسم عجیبه که اینقدر 0 و 1 باهاشون برخورد میشه. یک سری از این چیزات نیازه که باشه، نمیگم حالا سویت بیبی اینک اون دراماش خیلی چیز عجیب غریبیه، کلا الان بحثم از اون خارج کردم و کلی دارم صحبت میکنم، ولی واکنش‌ها همیشه یه جوری که نه کلا نباشه. آخه نمیشه، یه سری چیزا نمیشه، بهتر باید این قضیه هندل بشه. آره وجود مثلا همچین کمپانی میتونه کمک کنه و میتونه نتیجه های مثبتی داشته باشه، ولی خب نتیجه منفی هم میتونه داشته باشه که آره. و بهترین درامای سال که بدترینه در اصل، یعنی آخه واقعا باید بشه گفت بدترین، به خاطر اینکه بهترین از این نظر بعد میذاشتم که مثلا نینتندو یه حرکتی میزنه بگیم خاک بر سر نینتندو بخندیم بهشون، بگیم میدونی این دراما مربوط میشه به دیسکو الیسیوم و خیلی عجیبه. این درگیری خیلی عجیبی بود، اگه خبر نداری که ذره پیگیرش بشید. و اصلا یارو فوش داشت میکشه، اینجوری بود که لعنت به این، لعنت به اون، لعنت به این چه وضعشه، اون چه وضعشه، و خب ناراحت کننده است. شما یه گیمی مثل دیسکو الیسیوم رو دادید و الان وضع اینه. در اصل واقعا اینو باید میذاشتم بدترین دراما سال، فراموش شدنی ترین سال. خیلی چیزهای زیادی هستش که فراموش شدنی باشه، به خاطر همین نمیدونستم چی بذارم. خب مثلا نریتیو، موزیک، کد، چه میدونم، گیم پلی، دیزاین چویس، هر چیزی، آرکیتکچر که در میاره، محیط، اتمسفر، تک تک چیزها میتونن فراموش شدنی باشن و هر کدومم جای خودشون اهمیت خودشونو دارن. به عنوان یه پکیج من قشنگ مونده بودم بین اساسینز کرید و کال آف دیوتی، ولی واقعا اساسینز کرید خداوکیلیش خیلی کمتر و سخت‌تر فراموش میشه، خیلی چیز یونیکیه. یعنی شاید خیلی گیم مثلا گیم پلیش و چه بدونم حالا خیلی چیزاش راحت از ذهنت بپره، ولی مخصوصا ادزیو کالکشن تو حال کنی میمونه تو ذهنت.
ولی کالافا اصلا ولم کن بابا، ولم. مخصوصا کالافا اصلا کلا تا برسی به مدرن وارفر یکی از یکی فراموش شدنی تره. میتونن لذت بخش باشن ها، ولی خیلی راحت بلند میشن، خیلی راحت بلند میشن. و بین اون کال اف دیوتی که من بازی کردم، مثلا وورد وار یه مقدار یادمه، مودرن وارفر یه مقدار یادمه، اونم خیلی مبهم. و 20,000 بار گفتم من سر این قضیه بحث دارم، همیشه اینطوری نیست، ولی اگر یک چیزی رو فراموش میکنید احتمال اینکه تقصیر اون اثر باشه تا ذهن شما بیشتره. یه چیز یونیک خفن خیلی سخت‌تر تو ذهن شما گم میشه، ولی خب میدونید کالافا خیلی راحت بلند میشدن و به نظر من تو این کاتگوری قرار میگیرن. امیدوارم خیلی خم نشده باشم، چون حس میکنم اینجا نمیافتم، برای همین دارم چیز میکنم. راستی واسه این فراموش شدن ترین های سال یه آپشن دیگه هم داشتم و اونم چیزی نبود جز اسپایدرمن 2. اسپایدرمن 2 که اصلا همون تموم که میکنید شروع میکنه به فراموش شدن، انقدر نمیتونستم نگم. اینا کیفیتشون 480 به خاطر اینکه در نظر گرفتم در هر صورت اونقدر نمیفته توی وبکم که حالا بخواد کوالیتیش بالا باشه. از اون طرف نت کمتری واقعا مصرف کنم، چون من خیلی وقته اصلا به خاطر اینکه حجم کم میارم ویدیو یوتیوب دیگه درست حسابی نمیبینم. من از مصرف محتوام زده شدم و با این حال هر 15 روز حجمم تمام میشه، اصلا نمیدونم واقعا چی داره میشه. میگم اونقدر آزاردهنده و شطرنجی امیدوارم نباشه. چند بار خودم چک کردم، یعنی هیچ چیز مختلف میذارم یه دور نگاه میکنم اوکی اونقدر مثلا بد نیست، ولی خب باز حالا دیگه شما دارید نگاه میکنید. بهترین کت و حالا فراموش نشدنی ترینه، اگه فکر میکردم چیزای بیشتری تو ذهنم میمد، ولی اون لحظه‌ای که اینو نوشتم مثلا اینطوری مد نظر گرفتم که اوکی بذار من یه دور به این گیم‌ها نگاه کنم ببینم چه کتی میاد تو ذهنم. مثلا اوکی اینا رو من تو 2023 کلا زدم، این میاد تو ذهنم، این میاد تو ذهنم، حالا کدومش مثلا هیجان بیشتری داشت، مثلا چیز سر بود. I don't miss bro I don't miss آرمورد کور 6. واه مثلا خیلی خوب بود، خیلی خوب بود. آرمور کور 6 من خیلی دوست داشتم واقعا نمیگم اصلا ایران، خب ایران که به خیلی گیم‌ها کم لطفی میکنه، خب کلاً غرب خیلی کم لطفی کرد به این گیم، خیلی کم لطفی کرد، مخصوصا که الدن رینگ نیست. من انتظار الدن رینگ داشتم. اوکیه ها، چون جلوتر یک کاتگوری داریم، اینو هر چقدر جلوتر بشه میذارم الان جلوتر. الان بهتون میگم چرا. بدترین مارکتینگ سال، یعنی بدتر از آرمورد کور 6 نبود. احتمالا خودشون میدونستن که هایپ الدن رینگ و معمولا این که مثلا یه دیولپر یه گیمی میده خیلی خفنه و همه منتظر گیم بعدیان میتونن ازش استفاده کنن و برای همین کمتر مارکتینگ کردن واسه آرمورد کور 6. نمیدونم، این تئوری منه، به خاطر اینکه واقعا سر مارکتینگ اون گیم کم گذاشتن و اوکیه انگار یه جوری بود که نشون نمیدادن بهتر بود به خاطر نوع کانتنتی که آرمورد کور 6 داشت. هر چی کمتر بدونی سراغش بریم بهتره، ولی واقعا بد بود دیگه، یعنی گیمو خراب کرد. من اصلا سر آرمورد کور 6 اینطوری شدم که میشستم یوتیوب ملت چقدر ریویو من نگاه کردم، یعنی فکر کنم 100 تا ریویو من نگاه کردم که ببینم آقا مشکل ملت با آرمورد کور 6 چیه. بعد هر 100 نفر میگن که من داستانو نفهمیدم، یه بار بیشترم تمام نکردم. بابا مگه میشه داستانو نفهمی؟ گیراترین داستانو داره، حالا پیچیده است ولی گیراست. بعد تازه یه بار تموم کردی، خب تو اصلا تموم نکردی، قربونت بشم. این گیمو یه بار تموم کردی بعد میگی 10 ساعت 14 ساعت کانتنت داشت. خود گیمم شفاف نبود سر این قضیه. بالاخره اون قضیه کردیت کلا قضیه داره تو اثرها و هر موقع ما کردیت میبینیم بدونی تموم شد و دیگه ممکنه به اون گیم سر نزنیم. این که
یه گیم کردیتو کجا قرار بده میتونه خیلی هوشمندانه باشه و میشه خیلی با این بازی کرد. خیلی مسئله مهمیه و جای صحبت داره. آره میفهمم، ولی واقعا این مارکتینگ آرمورد کور 6 رو نبودم. یعنی حس میکنم گیم خراب کرد، مخصوصا که همه با این انتظار رفته بودن که فکر میکردم با یه الرنینگ دیگه طرفم. بابا الرنینگ تازه اومده، یه سال بعد دارن یه گیم دیگه میدن آرمورد کور 6 و تو 2 تا سرچ نزدی اصلا نمیبینی مکه. اوکیه، منم حالا نمیدونستم چی به چی بازی اصلا اومد. من خودم هم اینطوری بودم که من تا خودم بازی نکنم اصلا نظری نسبت بهش ندارم، بذار ببینم چی به چیه. ولی آره تو شرق که خیلی دوست داشتن، یعنی اصلا داشتن میترکونن اثر رو و خب منطقی هم هست مک فلان بیساره، ولی به بهونه های مختلف احمقانه‌ای اثر اینور کم توجهی شد به نظرم بهش، حتی توسط اونایی که بازیش کردن. اصلا تو تاریخ فرانسافر مثلا آرمورد کور 6 یه کارایی میکنه که میگی بابا دمت گرم، بابا دمت گرم، تو چیکار کردی؟ کرکتر به تو میده واقعا اصلا خیلی جای تعریف دارم من اساسا. بالاخره یه دلیلی داشته که 2 ساعت من راجع به اون اثر صحبت کردم و ازش تعریف کردم. البته اونجا به خاطر این که میدونید آدمای کمی مثلا سراغش رفتن، اون کسایی که رفتن متوجه نشدن، توی اون ریویو بیشتر از اینکه من چقدر دوستش دارم چیا رو دوست دارم راجع به اون استراکچر استوری تیلینگ و لولاش صحبت کردم و که بازم از اون گنداییه که میزنم. یعنی ویدیو به خاطر این 2 ساعت شد که فقط ریویو نبود، من یه چیزی هم داشتم توضیح میدادم و اینا. ولی آره واقعا آرمورد کور 6 خیلی چیزا هستش که بخوام راجعش صحبت کنم و دوست داشته باشم. یعنی یکی رو پیدا کنم ببینم اندازه من آرمورد کور 6 دوست دارم اینجوریام که yes you dropped this. بهترین میکرو ترانزکشن طلا میگیره به سگا. فکر کردی قراره بگم کپکام؟ نه، کپکام اتفاقا لیترالی بهترین نوع میکرو ترانزکشنی که میتونید بگیرید، به خاطر که هیچ تأثیر اون شکلی واقعا نداره، بیشتر لینک دونیته، نه اینکه مثل یاکوزا. دوست من خرید اینطوری بود که آقا من که دارم 4 تا من پول میدم 200 تومن میذارم روش، دیلاکس ادیشن رو میخرم، پارسا به نظر بخرم یا نه؟ من رفتم هر چی خوندم اینطوری بودم این نمیارزه آقا. بعد بازی کرد اینطوری بود که من نیو گیم پلاس ندارم، دیفیکالتی ندارم و اینقدر از اچیومنت هم دقیقاً روی اون دانجنایی که رفته روی نیو گیم دیلاکس ادیشن و 200,000 تومنه. حالا مثلا ایران اینقدر فرق اصلا. بابا سگا یه کارایی میکنه، گیم پرسونا رو داده، یه هفته بعد میگه DLC آماده است، فردا هم میاد $35 $40. بابا تو الرنینگ مگه؟ الرنینگ شادو آف ارتری من $50 براش میدم به خاطر اینکه کانتنتی که داره اندازه یه بلادبورنه. اینطور که گفتن باید باشه. اصلا وقتی دارک سولز 2 3 تا DLC میگرفت هر کدوم $15 میشه $45، این به جاش اومده از روزی که الدرینگ ریلیز شده تا موقعی که معرفی شده اینا داشتن رو DLC کار میکردن. خیلی بزرگه، یک پکیج DLC شادو آف ارتیل $40. بعد مثلا تو فکر میکنی که مثلا اینقدر پول چیز میکنی؟ کپکام هم خیلی داغونه ها، ولی حس میکنم سگا دیگه واقعا این دفعه مثلا گل کاشت دیگه با میکرو ترانزکشنش و چیزایی که گذاشته بود پشت یه پیوال وابسته به چیزایی که من میدونم، گیمایی که من تجربه کردم، من باهاشون درگیر بودم، من راجبشون اطلاع دارم. دراگون داگما 2 دقیقاً همون چیزی که DMC 5 داشت و زمان DMC 5 هم سر و صداش و بحث بود، بحث‌های متفاوتی بود، مخصوصا که اون موقع میکرو ترانزکشن اونقدر کلا چیز نبود. ولی الان حس میکنم این سبک از میکرو ترانزکشنی که کپکام میره سمتش خیلی سیف تره و دست خودته که حالا تجربه گیمتو بخوای برینی توش، در حالتی که تمام چیزایی که اونجا هست گیم بهت میده. اینکه هر چیزی اونجا هست گیم بهت میده خیلی خوبه. حالا بجز اون اسکینا اوکیه، اونا رو میگیم حالا باشه، ولی سگا دیگه عملا باید اون پول اضافه ها رو بدی. بعضی از کاتگوری‌ها هست میگم مثل همون فراموش شدنی ترین دیگه، حالا 20,000 تا چیز میشه اونجا گذاشت، انواع مختلفی میشد بهش نگاه کرد. یعنی مثلا بهترین انتظار که اومد و مثلا پید آف، یا هنوز یه چیزی مثل سیلسان که میدونی هنوز منتظریم، یا بدترین انتظار که مثلا این همه سال وایسادی آخر اصلا اعلام کن. خیلی بد. و شخصا برای من لایز آف پی بود. لایز آف پی لحظه‌ای که تایتلش معرفی شد من جونم که بلادبورن روی پی سی، ادپتیشن یک ادبیات کلاسیک، سولز ولم و بازی هم اومد. من اصلا بچه کمک کردم چند پیش خرید کردم من گیمو و نرفتم
حتی من نرفتم تازگی من لایز آف پیو رفتم و تک تک لحظه هایی که منتظرش بودم واقعا پیداست. ولی میخواستم اینطوری باشم که ابجکتیولی حالا جور دیگه هم بهش نگاه کنیم، مخصوصا بین اون اثری که من تجربه کردم الان که 2 حس میکنم آپشن خوبی باشه. ولی میگم شخصا برای من لایز آف پی بود. الان یه ویدیو دیگه هم میخوام درست کنم، کلا به نظرم باحال اومد، یه جا من اینو دیدم و به نظرم باحال اومد. چیزایی که منتظرم بیان یا اصلا اومده 20 سال پیش اومده، منتظرم فقط زودتر تجربه کنم و حالا بهتون بگم دیگه، مثلا اوکی منتظرم براش. ولی حس میکنم این حرکت مانیتوره رو بیشتر بزنم. این ویدیو حالا ناخودآگاه یا هر چی که هست حس میکنم بیشترین فوتیج بین تمام ویدیوهای منو داشته باشه. به خاطر اینکه من مثلا ویدیو که ادیت میکنم راجع به 100 تا اثر صحبت میکنم تو آشغال ترینا، 100 تا ویدیو دانلود میکنم دقیقاً. اینجوری هم که نمیتونم، واقعا سخته که به نسبت حرفم هر حرفی دارم میزنم برم اون فوتیج رو پیدا کنم، کل اون اثر رو میام مثلا اسمشو میزنم. اگه فیلم باشه سریال باشه مثلا دیدی دیگه ویدیو گیم میذارم، مثلا اوکی این راجع به فیلم کیلره، منم هیتمن وایت رو میزنم و کل اون فوتیج رو مثلا من باید دانلود کنم. یهو طرف 1 ساعت فوتیج گذاشته حداقل، حالا 1000 تا ادیت و اینا دقیقاً اونقدری که میخوام در بیارم و حس میکنم این خیلی راحته. یعنی اصلا گدم کوماشادی هم یه سری خلاقیت ها یه سری چیزا میاره ها. و الان خیلی فوتیج چیز سر فقط اینو بتونم یه جور ترتمیز در بیارم که کلا فرمول همین باشه خیلی خوب میشه، یا بتونم حتی یه حرکت دیگه بزنم. یعنی الان موقع اجرا داره مثلا به ذهنم میرسه این دوتا رو من رکورد کنم، یعنی این دوتا ویندو رو من کپچر کنم تو OBS در کنار دوربینم، چون دوربینم الان داره فول اسکرین چیز میشه، که اون لحظه که مثلا دارم ادیت میزنم دقیقاً همین فوتیج یهو بیاد تو تصویر. دیگه چی بهتر از این؟ واقعا چی بهتر از این؟ اینو دفعه بعد اوکی میکنم، 100% اینو اوکی میکنم. ایول آقا ایول. بهترین گیمی که میتونه یه ایمپکتی داشته باشه، یه ایمپکتی رو زندگی شما، رو افکار شما، تو تجربه گیمینگ شما و هر چیزی جز استنلی من بذارم کم لطفی، که اصلا دارم دروغ میگم. استنلی از اون چیزایی که مخصوصا از اون چیزایی که اگه تجربه گیمینگتون کمه اشکالی نداره، برید استنلی رو بازی کنید، بعد برید 500 600 تا گیم بزنید، دوباره یه بار دیگه برید استنلی بازی کنید، اصلا ببینید چیه. خیلی فراتر از کمدی، من میدونمش کمدی خیلی خوبی داره ها، ولی همه فقط کمدی. استنلی خیلی اثر جدیه، خیلی اثر جدیه. و اگه مثلا بازی نکردید الان متوجه نمیشید اوکیه، الان بازی کنید، بعداً با تجربه گیمینگ بیشتر یه بار دیگه برید سراغش ببینید چقدر اصلا فرق میکنه. خیلی اثر خوبیه، خیلی اثر خوبیه. و اثرهای دیگه هم بودن ولی دیگه استنلی 2023 دیگه دوباره دیگه نمیتونستم دیگه، یعنی چی جاش میذاشتم. بدترین گیمی که زدم وای پایان لایف، باورتون میشه من اینو از لورزات فالن بدتر گذاشتم؟ یعنی ببین چقدر تجربه بدی بود برای من لورزات فالن رو به دلایل مختلفی اوکی هم بازی کردم. من میگم حتی یادم است من باید اونو بازی میکردم، درک بهتری از خیلی چیزا بهم میده. خب اثر بعدم بعضی ما باید تجربه کنی که یک کنترست درستی داشته باشی. اصلا های لایف اصلا تو اون قضیه هم کمک نمیکنه، مگه میشه؟ اصلا توی اون قضیه هم نتونی کمک کنی؟ یعنی حتی برای یک مثال بد زدن بده. انقدر من از یک سری چیزایی که بدم اومده سنگینی میکنه که مثلا باعث بشه من همچین حرفی بزنم. یه سری جاها آره میشه مقایسه کرده، یه سری حتی به نظر من یک سری جای دفاع داره، خودم میتونم ازش دفاع کنم و بگم فلانجا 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 خلاقانه است، یه سری حرکتا میشه وایساد. ولی من اصلا اشک تمشکی، اگه من بخواستم مثلا این اشک طلایی ما توی این برنامه میدیم یه دونه دیگه بذارم فقط همه چیش بدترین ها باشه، یعنی من اشک تمشکی رو میدادم های لایف، میگفتم مثلا بگیر برای خودته، مثلا نمیام بگم اشک تمشکی تعلق میگیره به، میگفتم هایان لایف تعلق میگیره به اشک تمشکی، بیا زود فقط اسم رو زود میگم که زودتر پاشید زودتر بریم. بابا اینم شد گیم فوتیج گذاشتیم خیر سرمون. بیا استنلی اینم بیگینرز گاید، برید. بعد سر های لایف هم میگم من کلا خیلی آدم چیزیم، یعنی
اگه لتر باکس هم نگاه کنید یا بکلاگ که جفت اینا برای نمره دادنه و من بیشترین نمره که دادم میانگین نیم یا یکه و فاز فراستی هم اصلا ندارم اصلا. فقط اثرای بد از شانس هم زیاد تجربه کردم و کلی اثر خوب هست که نرفتم و برای ویدیو گیم هم نگاه کنید مثلا همین قضیه است، ولی خب اون میانگینه به مرور به نظرم بهتر میشه و اون نیم و یکا کمتر میشن. ولی اینو دارم میگم حالا جدا از این که برید فالو کنید و اگه دوست داشتید حالا ببینید چه خبره مثلا من چه گیمایی زدم اینا، هرچند لیست مرتبی نیست، آدمی نیستم که خیلی درگیر اینا باشم، کلا با نمره دادن چیزام با رتبه بندی جبهه دارم و فازهای مختلفی هستش که زیاد جدی نگیرم. اینو میگم که بگم اونقدر ابجکتیولی به قضیه نگاه نمیکنم، یعنی مثلا تو هر گیمی یه چیزی پیدا میشه، تو بدترین گیمایی که به عنوان بدترین گیم سال انتخاب میشن هم ممکنه از نظر تکنیکالی ابجکتیولی یک چیزی داشته باشه که اصلا من و شما متوجه هم نشیم، اون آدمش متوجه شه و اون آدمش بره مثلا بگه با این ریگینگی که توی این بازی تو داشتی، این انیمیشنی که داشتی، این کد نویسی که داشتی من میخوام، بعد شما برید رزیدنت ایول 4 ریمیک یهو کار کنید. میگه چی میگم؟ من اونطوری نیستم، یعنی متوجه این قضایا هستم، سعی میکنم حتی اگه متوجه نمیشم پیشو بگیرم، اونقدر اینطوری نیستم که نه اینقدر از این متفرم که حتی حاضر نیستم یه چیز جدید یاد بگیرم. نه من واقعا دیوونه اینم که یه چیز جدیدی متوجه شم. خب ولی در نهایت مثلا هیچ جوره من دوست نداشتم اون تجربه رو و هیچ جوره لذت نبردم، پس آره نیم از 5 بهش میدم، نیم از 10 بهش میدم، چون اصلا واسه مهم نیست نمرش هر چقدر میخواد بیاد پایین بیاد. میدونید واسه من اینطوری نیستش که نه دیگه حاجی تو یه گیم میسازی حداقل 4 از 10. خب و آره اگه موقع رفتید لتر باکس مای انیملیست اصلا چیز نیستم، اونجا رو با فیکس بد میکنم. رفتید بکلاگ و اینا زیاد چیز نکنید، زیاد رو نمره من حساس نباشید. من خودم هم هر از گاهی نگاه میکنم میگم نه اینو دیگه خیلی هارش مثلا بهش نمره دادم یا اینو خیلی منصفانه مثلا بهش نمره دادم و خیلی دیگه هیجان داشتم. اون چیزا که هیجان داشتم یا مثلا احساسی رو اینجوریه که اوکی من اون حسو بر خودم نگه میدارم، یعنی من یادم میمونه که من اولین بار این گیم بازی کردم همچین حسی داشتم. به نظرم مثلا این قضیه همینطوری میمونه اون حس اولیه. بار دومی که دارم میرم سراغش حتی من الان یهو به ذهنم رسید کاش سایت‌های این شکلی داشت، خیلی خوب میشد، خیلی خوب میشد. یه فرست ایمپرشن داشت، یه سکند ایمپرشن داشت که من برم بگم آقا سایبرپانک ابجکتیولی مثلا من بهش نیم از 5 میدم، چون به نظر من نباید گیم‌ها اینجوری ریلیز بشن و گیم‌ها که اینجوری ریلیز میشن بخشیده نباید بشن. نباید الان من نمیخوام از اساس یونیتی تعریف کنید، نمیخوام. هر کاری کرده به جهنم، اون چه وضعشه آخه؟ هر چند در کنار اینکه به جهنم آره متوجه میشم، یعنی واقعا مثلا بهترین پارکور سری رو داره یا همین سایبرپانک الان یه بنچمارک واسه تکنولوژی جدید انویدیا و خب میدونی خیلی خفن شده، خیلی خوب در اومده کار، با اینکه هنوز پر از مشکل. و مثلا میدونید رتبه بندی های این شکلی که عملا من ریویو بنویسم ولی تنبلم سر همین میام ایده متفاوت میدم. اگه احیانا روی این فوتیجا یه جا رو صفحه اومد که سابسکرایب، واقعا سابسکرایب، یعنی اینو باهاشون موافقم. اگه اسپانسر اینا اومد اون دیگه خودش زحمتی داره که باید چیز کنم. اینجا نوشتم از رو میگم یک سری کاتگوری میخواستم اوکی کنم، اما ریسرچ خیلی بیشتری میخواست یا نیاز به تجربه شخصی بیشتری داشت، مثلا بهترین لوکالیزیشن و ترجمه یا چیزهای این شکلی، مثلا بهترین پرزنتیشن LGBT. میدونید حس کردم که بهتره 4 تا اثر بیشتر تجربه کنم و بعد مثلا میدونی حداقل 5 تا آپشن داشته باشم که مثلا نامینیت بشن و من اینجا بگم اوکی این بهترین بود. ولی اگه حس کنم توی همین چیزا مثلا حتی یه آپشن داشتم ولی خیلی خوب خودش نشون داده، چه بدونم بین اکثر آثاری که 1000 تا سر و صدا ازشون در میاد که وای این چقدر بده، حداقل من اشاره میکنم که اوکی وای این چقدر خوبه، یعنی چقدر خوب مثلا لوکالیزیشنش انجام شده بود، چقدر مثلا خوب مدرنیزه شده بود، چقدر خوب یه سری چیزا مثلا توش قرار گرفته بود. و آره یه سری چیزای این شکلی هم حالا نذاشتم سر همینه. بهترین مثالی که مثلا واسه لوکالیزیشن و ترجمه شدن دارم اساسینز کرید میریج و پرنس آف پیش لاست کرانه که خب الان مثلا من فقط لاست کران رو بازی کردم، مثلا میریج رو بازی نکردم. اینجوری هم کاش میریج هم بازی میکردم، حداقل این دوتا رو با هم میتونستم مقایسه کنم. جفت اینا به ما مربوطه از لوکالیزیشن و ما خیلی راحت‌تر میتونیم چیز کنیم. آقا ما وارد پارت نهایی ویدیو شدیم، به خاطر همین چند تا بهترین پشت سر هم میگم و بهترین گیم سالم هم میگم و دیگه میتونیم رد شیم.
بهترین کرکتر واقعا والتر، آرمورد کشیش والتر اصلا فوق العاده. بهترین آیتم، اکیوپمنت، وپن یا چیز این شکلی که فراموش نشدنیه و تو ذهن آدم میمونه. میتونه کلاه آرتور مورگان باشه، میتونه شمشیر کریتوس باشه و میدونم بهتر هر کدوم از اینا جدا باشه، ولی فعلا کنار هم گذاشتم که جمع جورش کنم بره. و بین تمام گیمایی که تو 2023 زدم هیچ چیزی به این دوتا فکر نمی کنم برسه واقعا. یعنی مثلا چه بدونم یاماتو ورجیل بخوای بگی چرا یادت نمیره، به خاطر اسمشه احتمالاً و خود ورجیل. ولی مثلا کلاه آرتور یه فاز دیگه اصلا. باستر سورد فاینال فانتزی 7 برای کلاود یا حالا هر کسی که هست اون شمشیر، و اون پورتالگان کد بازی پورتال. این دوتا آیتمی بود که اینجوری بودم من این جفته اینا رو باید با هم بگم، امکان نداره این آدم اینا رو فراموش کنه. انقدر خوبن، انقدر یونیکن، انقدر چیزن که اصلا کلا بازیه که تو 2023 تجربه کردم داشتم نگاه می‌کردم اینطوری بودم که اوکی از این میشه یه چیزی گفت، ولی اوکی از اینم میشه چیز گفت، ولی این دوتا حس میکنم مثلا واقعا رو دستش نیاد. و بهترین ویلن گلیدوس، یعنی و باز حس میکنم سفیروس فاینال فانتزی 7 و کلا پورتال مثلا اینکه اینجا خیلی میتونن برتری داشته باشن. بازی های دیگه هم بودن که باز مثلا چیز باشه، ولی شخصا این دوتا رو حس میکنم باز مثلا یه چیزی بود که واقعا آدمو گم مثلا چیزی در آوردی واقعا. بهترین چیزی که احتمالاً کمترین صحبت رو راجبش بکنم میرسه به فاینال فانتزی 7 و خب مشخصه این فاینال فانتزی 7 اصلا شده ژانر، خب و انقدر چیز میذاره، انقدر پرت و پلاس، انقدر تیکه تیکه است. و همین الانم پارت دوش تازه اومده و تجربه‌ای که من داشتم یکی میگه 20 دقیقه اول بازی اصلی. خب من اینطوری هم خب با 20 دقیقه چی بگم، ولی عجب 20 دقیقه‌ای، یعنی فاینال فانتزی 7 واقعا دوست داشتنی. مثلا احتمالاً ریبرفو با پلی استیشن 5 اگه بالاخره خدا بخواد بتونیم تجربه کنیم بیشتر راجع به فاینال فانتزی 7 صحبت میکنم، ولی تو تجربه که 23 داشتم و چیزی می‌خواستم اینجا قرار بدم فاینال فانتزی 7 بود که آقا یه چیز خیلی دوست داشتم، ولی احتمالاً کمترین صحبت راجعش بکنم. چند تا چیز دیگه هم بودن ولی خب حالا فاینال فانتزی 7 بهترین ادپتیشن از روی کتاب ادبی، لیترچر، چه بدونم هر چی. اینو موندم حقیقتش. یعنی یه چیزی بین لایزافی و آرمورد کورشیش، چون آرمورد کورشیش خیلی مستقیم نیست اصلا، میدونید شاید واقعا حتما دون نیست، ولی ما اینطوری به نظر میاد چون آرمور کورشیش خیلی اصلا خود دونه، یعنی خود دونه، هر جور نگاه میکنی اینجوریه او مای گاد تو برداشتی دونو مثلا با میک چیز کردی، بعد حتی پایانش هم همونه، فلسفه‌ش هم همونه، مثلا در یه سری درگیری‌ها که هستن همونه. از اوکی ادپتیشن دونه آقا چقدر خوب در آورده اینو. خب هر جور فکر میکنم لایزافی خیلی بهتره، یعنی هر جور فکر میکنم لایزافی خیلی بهتره، خیلی بیشتر جای بحث میذاره، خیلی هوشمندانه تره، خیلی واقعا مثلا ریمجینیشن بهتریه. آره لایزافی. یه سری بهترین مپ و بهترین صد استوری و بهترین داستان و بهترین چیزای این شکلی دیگه هم بود که چیزایی که جلوش گذاشتم یه ذره حس اینجوری هم میتونستم بیشتر فکر کنم، بیشتر وقت بذارم، چون اینا رو در آوردم یه مقدار این چند روز تحت فشارم کلا از روانی و چند جور دیگه و حس کنم واسه اینا هم اونقدر درست وقت نذاشتم و حیفه که بگم، یعنی اصلا واسم یه جوریه بعداً ببینم خودم اذیت میشم از اینکه چرا اینا رو گفتم. مخصوصا یک سری از آپشنایی که الان کلا داشتم بهتون میگفتم ما الان مثلا مجبور بودم بهش بیشتر فکر کنم، حس کردم که یکم فرصت دارم بیشتر راجع بهشون فکر کنم. و خب مثلا آیتمی که انقدر مهمه، انقدر پرسونالایز شده است، انقدر شخصیه و من باید بدونم تکلیفم با خودم چیه، خب یه ذره این قضیه یه جوریه، ولی خب حق بدید بهم دیگه. یه دونم بهترین کامپنین سال که شاید فکر کنید اشلی رو قراره باش اینجا بذارم، ولی نه کاملا اشتباه میکنید. بچهای توی دیسکورد، اهورا، سینا، ایمورتال، ددگای و شما بچه‌هایی که هر جوری که بوده کلا با من وقت گذروندید، فیلم دیدیم، انیمه دیدیم، خندیدیم، کلی صحبت کردیم، بیرون رفتیم،
شماهایی که ویدیو رو نگاه میکنید شما بهترین کامپنین های سال بودید و اشک طلایی تعلق میگیره نه دیگه اون دیگه بهترین گیم میگه متأسفانه به شما تعلق نمیگیره از میشون شما به چیزی نمیرسه فقط به من میرسه. دونیت لینک ریمیت فراموش نشه. ولی آره کلا دمتون گرم. من بهترین گیم رو ننوشتم. یه دقیقه بذارید ببینم چه چیزی میدونم آپشنم چیه ها ولی اینطوری هم ننوشتم چون چیزی میس دادم یا میخواستم نگاه کنم. یه دقیقه بذارید چک کنم. من خیلی واسم سخته که از بین چند تا آپشن یه آپشن انتخاب کنم و بگم این بهترینه. وحشتناک سخته. یعنی من از اونایی که میگم 5 تا اولین دارم. اصلا غیر قابل وصف این قضیه چقدر نمیتونم بگم چون هر کدومم به نوع خودشون یک چیزی بایدیه. یعنی حذفشون نمیکنم. مثلا میگم گیم آوارز 2023 بود دیگه. اسپایدرمن 2 وسط هست. خب اون از اون آپشنه که فقط اومده جا پر کنه. یعنی اصلا جدای از این که جاش کجاست اون فقط اومده جا پر کنه. خب ولی آپشنای من اینطوریه که تو بگو 2 تا خب یا 2 تا یا 20 تا. من این 20 تا رو هر 20 تاشو میخوام. هیچ کدوم حذف نمیکنم. برای من با ارزشن. اوکی. آپشن ها بین پورتال 2 استنلی آرمورد کور 6 رزیدنت ایول 4 کلا به عنوان حالا هرچی یعنی چه اورجینال چه ریمیک لایز آف پی دی ام سی 5 و حالا چند تا گیم دیگه حس میکنم بین رزیدنت ایول 4 و آرمورد کور 6 باشه به خاطر اینکه ویدئو گیمی ترین چیزهای ممکنن. یعنی مثلا دلیل های مختلفی هستش که تو سراغ پورتال 2 بری. دلیل های مختلفی هستش که حالا مثلا لایز آف پی چیز نباشه ولی رزیدنت ایول 4 و آرمورد کور 6 اصلا گاد دم. و به خاطر این که رزیدنت ایول 4 اورجینالی ما داشتیم تاثیرگذاری هاشو داشته و این حرفا اما آرمورد کور 6 یک سری رو زنده میکنه. یک ژانر رو میتونه دوباره برگردونه. تو کاری که میکنه خیلی خاص و اسپشیاله. و حالا یه چند تا دلیل دیگه اشک طلایی تعلق میگیره به آرمورد کور 6 با تشکر از جف کلی و تمامی کسانی که اینجا ویدیو داشتن. امیدوارم که از این آیتم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و آره اگه تا الان دیدید و یه درصد یادتون رفته این قضیه کاتگوری ها یادتون نره ها و اوکیه. اگه مثلا واسه انیمیشن کاتگوری خاصی مد نظرتون هست بگید. من حالا شاید از اون یه چیزی بزنم مثل واسه گیمم گذاشتم و واسه انیمیشنم میذارم. و آره میتونید انتظار این داشته باشید که من یه دونه دقیقاً همینجوری آوارتوری مونتا کاتگوریشو خودم باید در بیارم. دوست دارم مثلا اونا یا چیزای مخصوص به خودشون پیدا کنم. مثلا تو نمیتونی بگی بهترین تراورسال تو انیمه چیزایی به خصوص اونجا رو پیدا کنم و اون ممکنه یه مقدار باز دوباره با تأخیر بیاد ولی نه تأخیری که 1 ماه دیگه بیاد. مجموع انیمه، انیمیشن، سریال و فیلم اینا یه دونه حالا یه اشک طلایی هم قراره با اونا بدیم و دمتون گرم که تماشا کردید دیگه. همین. شب و روزگار خوش.